जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली है मेरे सारे ख्वाब जाली ने मेरे कोल आ दिल नू समझा तू मेरा नहीं। تو دانشگاه نرفتی؟ الان چجوری برم دانشگاه؟ مثل اینکه از آن صبح بابا رفته خونه عمه دستور داده که 2 تا دخترها حق ندارن پاشونو از خونه بیرون بذارن. مامان هیچی نگفته؟ گفته. داشتم باهاش حرف میزدم. گفتم اگه دانشگاه نرم اینجوری از درسام عقب میافتم. مامان میگه توی جنگ اونایی که توی خونه نشستنم ضرر میکنن. جنگ چیه؟ جنگ مامان و بابا به علاوه جنگی که بین تو و باباست. حالا چرا رفته خونه عمه؟ برای اینکه کار عروسی تا انجام بده. شنیدم عمران مقیس از دبی برگشته. بابا ساعت 7 رسیده اونجا و الان 1:10. معنیش اینه که تا الان قول و قرارای عروسی تو با اونا گذاشتن. الانم احتمالاً دارن تصمیم میگیرن که بله برون رو بگیرن یا نه. آفرین. دیگه برای بله گفتن آماده شو. تا غروب عمران مقیس کارتشم چاپ کرده و با خودش آورده. بابام میاد که به تبریک بگه. وایسا ببین من چی کار میکنم. مثلا میخوای چی کار کنی ها؟ با جیغام محله رو میذارم رو سرم، گریه میکنم و میزنم تو سر خودم. دخترها خیلی وقت دارن از این کارا میکنن. بگو کار جدید چی داری؟ جدید چیه؟ گریه کردن و جیغ زدن که دیگه فایده ای نداره. باید کاری کنی که بابا غافلگیر بشه. یه کار خیلی جدید. خب چی بگم؟ رو چه حسابی گفتی میخوای با پسری عروسی کنی که ازش خوشت میاد؟ اونو فقط برای این گفتم که از عمران مقیس خوشم نمیاد. همین؟ آره همین. بقیه‌شو دیگه میبینی مامان چی کار میکنه. مامان هیچ کاری نمیکنه. اون فکر میکنه تو لج میکنی یا با عمران مقیس ازدواج نمیکنی. اگه خدایی نکرده موفق شدی اون وقت دیگه زن علی حمزه میشی. خدا رحم کنه. اگه به خودت رحم کنی اون وقت خدا هم بهت رحم میکنه. خب من چی کار کنم؟ یعنی بیشتر از این چی کار میتونم بکنم؟ آهان نظرت چیه تهدیدشون کنم که سم میخورم؟ ها؟ فقط تهدید؟ پس میخوای سم بخورم بمیرم؟ حتما الانم میخوای بگی دخترها خیلی وقت این کارا رو میکنن. آروم بشین و فکراتو بکن زلیخا نور محمد. ببین چه کاری میتونی بکنی وقتی هر دختری شنید حتی تو خوابشون هم ندیده باشن، چه برسه اینکه تصورش بکنن. امتحان سختی داری. برای اینکه قبول بشیم اولین تلفاتتو من دادم که درسمو ول کردم. حالا بگو به جز جیغ و داد کردن چه کاری بلدی؟ نمیدونم. آفرین داری. از آخر بابا خشک و ترمونو میسوزونی. فکر کنم تو هم به سیاستمدارای پاکستانی رفتی. وقتی جو میگیرتشون میگن ما با آمریکا میجنگیم. از سلاحاشون گرفته تا کشتی و ناوهای جنگیشون رو توی اقیانوس آرام غرق میکنیم. سبحان الله. بعدن که دستگیر میشن میفتن زندان. میبینی که زناشون گل دستشون گرفتن و دم سفارتخونه آمریکا وایسادن برای کمک. خیلی خوب. بیا پایین، مامان منتظر بری صبونه بخوری. هرچی که باید بخوری تا قوی بشی توی محتوای صبونه هست. اما مامان خبر نداره که خوردن صبونه قوی به درد بهتر جنگیدن نمیخوره. آخر رو کسایی که ارادهشون ضعیفه ویتامین C اثر نداره.
بری؟ آماده ای؟ آره. بری. اگه تو خودت قبول کنی عاطفه هم دیگه نمیتونه چیزی بگه. اگه تو بگی روزه اونم میگه روزه. اگه به سیاه بگی سفید اونم میگه سفیده. بله. بشرا همون موقع مجرد بود. خیلی به هم می اومدین. درسته. باشه. هنوزم دیر نشده. الان 8 ساله که طلاق گرفته. هنوزم وقتی اسمتو میشنوه گونه‌هاش قرمز میشه. بشرا پاشو بیا، حلوای هویجت هم با خودت بیار. اینهاش اومد. سلام علیکم. علیکم السلام. بشین. حلوا رو خودش درست کرده. دیشب بهش خبر دادم که نور محمد داره میاد خونمون. ازت ممنونم بشرا. راستش خواهر، من میخواستم اینو بگم که اگه شما اجازه بدین با بشرا ازدواج کنم. عالیه. بعدش با عاطفه روابطتون شکراب نشه. این چه حرفیه میزنی خواهر؟ من اینجوریم؟ خب دفعه قبل که خیلی شانس نیاوردی. اون فرق میکرد. اون موقع تازه ازدواج کرده بودم. بعدش هم واقعیت اینه که من عاشق عاطفه شده بودم. از کجا باید میفهمیدم که اون تو کل زندگی منو دوست نداره؟ باشه، همونطور که فردا عروسی عمران مقیسه عروسی تو رو هم جور میکنم. فقط یه خواهش دیگه هم ازتون دارم. میخوام یه چند سالی ازدواجم مخفی باشه. نه، منظورم اینه که تمام مطالباتشو میدم. خونه و ماشین و پول حسابی میدم. همه جوره خوشحالش میکنم. ولی نباید کسی بفهمه. چرا؟ میترسی؟ از چی میترسم خواهر؟ نمیترسم، فقط خجالت میکشم. شما فکر کنید دخترم داره عروس میشه؟ بعد من خودم بخوام داماد بشم. خب این یه جوریه. اشکالی نداره. این شرط رو قبول میکنم. پس قرارمون شد یک شنبه هفته آینده عمران مقیس رو میارم برای ازدواج. بسم الله. پس این عمران مقیس کجاست؟ صداش کنید، بگید بره کارت عروسی چاپ کنه. اتفاقا رفته کارت چاپ کنه. بفرمایید دهنتون رو شیرین کنید. تو بخور، برای تو درست کرده. ای بابا دهنتون رو شیرین کنین دیگه. شما خبر داری که برادر کی میاد؟ از خونه خواهرش دل نمیکنه. خدا میدونه کی میاد. اما همین که برسه اون وقت زنگ جنگو میزنم. آره عزیزم. از قدیم عادت داره وقتی بعد نماز صبح میره خونه خواهرش دیگه نماز ظهرش غذاست. صبحونت رو بخور دخترم. حسابی به خودت برس. سپهسالار جنگمون الان تویی. من سپهسالار نیستم. مطمئنم با همون گلوله اول شهید میشم. مطمئنی؟ بله. بفرما. تسلیم مرگ شد. مگه از عمران مقیس خوشت اومده؟ دست نگهدار مایده. به شهیدا که طعنه نمیزنن. تو فقط آمادش رو بری لاهور. برای منم یه دونه بلیت بگیر. مثل این که دیشب تسلیم شده و میخواد ازدواج کنه. خدا نکنه عمران مقیس دامادم بشه بیاد اینجا خونه منو و چشمم بهش بیفته. خیلی خوب دخترم. هر کاری میخوای بکن. مادرتو 2 دستی پس بزن و برو به لشکر دشمن ملحق شو. بابا نمیشه جنگید. تازه به جنگم و پیروز شم چی گیر من میاد؟ شما فکر میکنی من غنیمت جنگیم که منو از بابا بگیرین و دست خودتون بیفتم؟ راستشو بگم تو این جنگ هر کی ببره من قبول دارم.
درو باز کن ببین کیه. اینجا منزل زلیخا است. بله. پس برو کنار، من دوستشم. زلیخا کجایی؟ زلیخا؟ نه، خواهر کوچیکشم. هایده، منو شناختی؟ نه. من نادیا، تو مدرسه همکلاسی زلیخا بودم. تو اون موقع کلاس اول بودی. آخه منو چطوری بشناسی؟ دقیقاً اینقدر بودی. زلیخا کجاست؟ اون بالا تو اتاقشه. لطفاً منو ببر پیشش، میخوام سورپرایزش کنم. خب با من بیا. سلام علیکم. علیک سلام، زنده باشی. تو دوست زلیخا هستی؟ چند وقته که ندیدیش؟ بله خانم، رفته بودیم اندونزی. پدرم منتقل شده بود اونجا. همین ماه پیش برگشتم. از اون موقع دنبال زلیخا. سلام علیکم. علیکم فکر سلام. کنم قبلا اسم تو شنیدم. باشه، میتونی بری پیشش. بیا. راهنماییش کن. گوش کن. اگه آقا اومد خبری داد هیچی نگو. الان غریبه اومده، بعداً صحبت میکنی. زلیخا عزیزم، چقدر دلتنگت بودم. خوبم. شما؟ به من میگی شما؟ یعنی منو نشناختی؟ شرمنده، ولی من نادیا احسان. آهان که اینطور. ولی حرفتو بزن دیگه، منو یادت نمیاد. کجا همو دیده بودیم؟ تو مدرسه. اونجا با هم همکلاسی بودیم. کجا؟ همه چیزو یادش رفته. بشینین. اینو ببین چطوری وایساده زل زده به من. یادته؟ تو بچگیشم همینطوری تعجب میکرد. یه چای بهمون میدی؟ یا همینجوری نگامون میکنی؟ نه بابا، الان میارم. منو ببخشی، باور کن هنوز نشناختمت. تو کدوم مدرسه با هم بودیم؟ چون من از کلاس اول تا 4 3 مدرسه عوض کردم. برای همین میپرسم. داشتم دروغ میگفتم. ما تو هیچ مدرسه‌ای با هم نبودیم. حدود 1 ماه پیش یه پسر تو قطار دیده بودت. بعد اون به اسم پستچی اومد در خونتون. یوسف؟ آره، من خواهر دوستشم. به خاطر اون اومدم پیشت. الو، کجای نکبت؟ یه خبر خوب دارم. اون کانال قبول کرد. خیلی از آهنگ خوششون اومده. میگن آهنگو بسازید، با بودجه خودشون کلیپو شروع میکنن. تازه نکبت 2 لاک روپیه بیشترم میدن. جدی؟ منظورت چیه؟ چرا از خوشحالی داد نمیزنی؟ من به خاطر اینکه خونم. دروغ میگی؟ نه دروغ نمیگم، راست میگم. این روزا از تو خونتون ریکشا رد میشه؟ تلویزیون روشنه، صدای اونه. واقعا؟ صداشو قطع کن. نه، تلفن قطع کن، من میام. نه نیازی نیست. من الان میرسم خونه. بیا اونجا. چقدر دیگه میرسی؟ حد اکثر 1 ساعت. باشه، خودمو میرسونم. فهمیدم. باشه، خداحافظ. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. لطفاً بعدا تماس بگیرید. حساب کتابم چقدر شد؟ چون تو یه دختری بهت احترام میذارم. فکر کن شناختمت، پس بشین چایتو بخور.
بغلم کن و قول بده دوباره میای و از اینجا برو. اما دیگه نیا. دیگه هیچ وقت با تو این خونه نذار، وگرنه تو رو هم با اون بی همه چیز میکشم. داری میترسونیم زلیخا. من به ترسیدن عادت دارم. من نیومدم تو رو ببینم، از اونم نمیترسم. اون تو رو دوست داره. اون وقت چرا؟ هیچ وقت این سوالو از عاشقا نمیپرسن. میزنم تو دهنش. بزنی تو دهنش که چی بشه؟ دلشو بشکنی؟ من به دل اون چی کار دارم؟ اصلا بره به جهنم. اون میخواد ببینتت. تو الان چی گفتی؟ چرا برم ببینمش؟ اون با خودش چه فکری کرده که همچین چیزی رو از من میخواد؟ عشق خیلی حق به خودش میاره زلیخا. تو میتونی بگی حقی نداره، اما نمیتونی جلوی خواستشو بگیری. به نظرم اگه چای تو بخوری بری خیلی بهتره. همه فکر میکنن تو واقعا دوستمی. اینطوری احترامت از بین نمیره. از این نمیترسم. پس بهتره از اینجا بری. اون میخواد یک شنبه هفته آینده ببیندت. ساکت شو. اگه تو نیای بازم منو میفرسته. منم مجبورم بیام. نمیتونم بهش نبگم. پس بهتره که بهم قول بدی میای، یا اینکه منو ذلیل کنی از اینجا بیرون بندازی. فقط از اینجا برو. دلیلی ندارم که بخوام ذلیلت کنم. باشه. دارم چای میارم. وایسا. بشین. یادت اومد؟ آره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی بگم؟ کی میره؟ بعد 18 سال اومده. یکم میشینه میره دیگه. برم بهش بگم پاشو برو، مامانم ناراحت شده. میبینی مائده؟ چجوری برام زبون میریزه؟ ایوا نه، همینطوری گفتم. شما نگران نباشید. یه چای میخوره میره دیگه. مشترک مورد نظر در دسترس. مشترک مورد نظر در دسترس. من اونو از بچگی میشناسم. همیشه فقط عاشق کارش بوده و بس. چرا داری به من میگی؟ زود چای تو بخور و از اینجا برو. یه بار ببینش. بهش بگو فقط با یه اسم یوسف براش زلیخا نمیشی. تو خودت بهش بگو، وگرنه با کفشام سیاه و کبودش میکنم. راستشو بگم اون روزم از دستم قصر در رفت، وگرنه یه بلایی سرش می آوردم که هر وقت یادش میاد تب کنه. اون همین جوریش هم تب میکنه. وقتی که به یادته اون تب میکنه. یه بارم با دستای خودم رو سرش دستمال خیس گذاشتم. به من چه؟ بابت چای ممنون. من دوباره بازم برمیگردم. لطفاً دیگه هیچ وقت اینجا نیا. حواست هم به آبرون باشه.
من از اونجور دخترا نیستم. اگرم بخوام نمیتونم بیرون ببینمش. تو فقط قبول کن من خودم همه چی درست میکنم. ساکت شو. بعد این همه مدت دوستت اومده پیشت، بعد بهش میگی که ساکت شو. من میدونم تو از اون دخترا نیستی، اما اینو هم میدونم که اونم همچین پسری نیست. برای همین من بهت پیشنهاد میدم حداقل یه بار ببینش. بعدش چیزی که میخوای با کتک بهش بفهمونی و با عشق بفهمون، که اون بفهمه تو زلیخا هستی، زلیخای یوسف. نمیشه، اصلا نمیشه. اگه خودم برم خانوادت اینجوری شک میکنن. بهتره همراهیم کنی. بیا. آره، حالا یه لبخند بزن. ما بعد 18 سال همو دیدیم. اگه اینطوری با عصبانیت بریم خانوادت فکر میکنن تو منو هنوز یادت نیومده. عزیزم بیا بریم. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. تو برگشتی؟ موقع رفتن که گفتی غروب میای. چرا اونجوری نگاه میکنی؟ درست بپرس کجا رفته بودم؟ کجا بودی؟ رفته بودم دکتر. از صبح حس میکردم که گلوم درد میکنه. داروهات کو؟ داروهامو نشون بدم. بیا. بعدم برو از یکی بپرس ببین واقعا برای درده. داری دروغ میگی. اگه راست میگی پس چرا دل من شور میزنه؟ بیا بریم پیش دکتر، اون که دیگه دروغ نمیگه. تو که میدونی من نمیام. پس فکر میکنی کجا رفته بودم؟ دارم همینو میپرسم. یه دکتر رفتن 3 ساعت و نیم طول نمیکشه. 3 ساعت؟ زن همسایه میگفت که ساعت 11 و نیم رفتی. تو چرا ازش پرسیدی؟ چون فقط اونجا رو بدون اجازه من میری. هر جای دیگه ای بخوای بری زنگ میزنی اجازه میگیری. یادم رفت. بگیر. گوش کن. اون شبی که گفتی دلت برای مامان و بابا تنگ شده، خیلی خوب فهمیدم که داری دروغ میگی. تو که خوب میدونی من چقدر نگرانتم. قصه هاتو از من پنهون نکن. برو تو اتاقت بشین فکر کن. ببین اگه واقعا من دوستتم پس بهم بگو چی شده.
بگو چی شد؟ اگه بفهمی ناراحت میشی. اشکال نداره، تو بگو. اون حتی نمیخواد قیافتم ببینه. اینه که خودم میدونم. بگو باش حرف زدی؟ همینو میگم دیگه. میاد دیدنم؟ 3 بار گفتم. خیلی عصبانی شده داره. گفته نه اصلا هرگز نمیشه. آره. نگفتی بدون اون میمیرم؟ اینم گفتم. بعد چی؟ خب حق داره بهم اهمیتی نده. بایستا، یه خبر بدترم دارم. بگو. اگه بشنوی نمیمیری. قول میدم نمیمیرم. یک شنبه دیگه روز عروسیشه. دامادم پسرمش امران مقیسه. الان نادیا. یوسف تاج همه چی رو فهمیده. دیگه نمیتونم به هیچ بهونه‌ای از خونه بیام بیرون. چی شده؟ تاج میگه بهم راستشو بگو. اون داره میاد که منو بکشه. داره زنگ میزنه. نمیخواد بترسی. من هنوز هیچی بهش نگفتم. باشه وایسا باش حرف بزنم. چی شده؟ کجایی؟ چرا هنوز نرسیدی؟ میام یکم دیگه میرسم. رفیق به نظرم تو جدی نیستی. به جون خودم خیلی جدیم. باشه زود بیا. خیلی وقت نداریم یوسف. راست میگی، زیاد وقت ندارم. باشه صبر کن میرسم. باشه پس زود بیا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. کیه؟ کی میتونه باشه؟ فعلا صبر کن. 10 دقیقه دیگه بیا. میخوای تو 10 دقیقه چی کار کنی؟ ای بابا کار دارم دیگه. تا در رو باز نکنی از اینجا نمیرم. استغفر الله از دست شما. که اینطور سر پیری دارین ریش رنگ میکنین. یهو چی شد؟ چی کار میکنید؟ رنگ کردن ریش و موی سر که گناه محسوب نمیشه. پس برای چی یواشکی این کارو میکنید؟ یه چیزی هست دیگه. یا شایدم فکر کردین عاطفه داره طلاق میگیره بره. من تا یک شنبه دیگه پیشتونم. اونجا عروسی امران مقیسه. من از اینجا میرم. من میرم آقا محمد. طلاقم نگیرم متارکه میکنم. از غضب خدا بترس عاطفه. به همین فکر کردم که از خدا بترسم، اما از شما نه. اونایی که از خدا میترسن باید از شوهرشونم بترسن. فهمیدی؟ 25 سال با ترس گذروندم. حالا نوبت شماست آقا نور محمد. خیلی هم نه، فقط تا یک شنبه میترسید. به خواهرتونم بگید که حداقل یه آدم جدید برای ترسوندن پیدا کنه. استغفر الله. درست نمیگم؟ کلی زنم تو جیبش داره. مثلا یکی مثل بشرا، بیچاره 8 سال طلاق گرفته، نشسته به امید شما. 20 سال پیش به خاطرش از من بد و بیرا شنیدین. حالا منم جواب حرفامو میگیرم.
دارید فکر میکنید که با رفتن عاطفه چه چیزایی گیرتون میاد؟ حالا ریشتون رو رنگ کنید، یه ذره جوون شید. خیلی خوب، من میرم. تمام حرفامم زدم. حالا با خیال راحت سر و ریشتون رو رنگ کنید و فکر کنین ببینیم برای اینکه دخترتون رو به اون پسر عمران مقیس بدین باید هزینه‌شم بپردازین. دختر عروس میشه، زنم میره. این کلن تاریکی جنگ، همه اعتصاب کردن. خاله که فرار کرده رفته. علی همزم تا اینو شنید عرق سرد به جونش نشست. بگو از مامان چه خبر؟ نه به قبلا که با تهدیداش فکر میکردی بابا همون لحظه تسلیم میشه، نه به حالا که کلا ساکت و آروم شده و قدم از قدم بر نمیداره. چی کار میتونه بکنه؟ اگه کاری هم نمیتونست بکنه ولی حرفشو میزد. حداقل جلو بابا ظرف شکر رو میشکوند. اینجوری دیگه تو خونه دعوا شروع میشد. تو چرا برای اینکه کارت پیش بره منتظر بقیه‌ای؟ پیش بره؟ بگو ببینم این مشکل کیه؟ مشکل؟ عروسی کیه؟ کی میخواد زندگی کنه؟ اصلا آرزوهای کی الان لب پرتگاهه؟ کی از بابا میترسه؟ من میترسم. پس رو کراس بگو این جنگ فقط به خاطر توه. آره این جنگ برای منه. پس خودت باید بجنگی. نمیشه به خاطر اینکه تو از شکستن میترسی بقیه به جات بجنگن. تو با تکنیکایی میتونی حمله کنی که هیچ کس دیگه‌ای به ذهنش نمیرسه. چه من باشم چه مامان. اون دختره کی بود؟ نادیا. اسمشو که میدونم. حتی اینم میدونم که دوستت نبود. اونو یوسف فرستاده بود. یوسف؟ همون که تو قطار بود و گیتار میزد. اون روز به اسم پستچی اومده بود دم در، ولی پستچی نیست. خیلی هم ذاتش خوبه. خوبه؟ برای چی اومده بود؟ هیچی، به هم گفت شما زلیخایی. منم در جواب گفتم آره. بعد گفت من فقط اومدم بگم که اسمم یوسفه. داستان عشقی. خفه شو. بگو دختره چی گفت؟ هیچی، فقط گفت که میخواد منو ببینه. بیچاره. به اینجور پسرا نمیگن بیچاره. نمیدونم چرا هر کی عاشق میشه من اینقدر دلم براش میسوزه. کار منو بگو. همینطوری دست رو دست گذاشتیم و یک شنبه دیگه مثل برق میرسه. تو به این کار نداشته باش. به این فکر کن یک شنبه‌ای که پس فرداست همون یک شنبه موعوده. منظور چیه؟ باید تیر بندازی تو توپ و شلیک کنی. تیر دیگه چیه؟ راهکار. به هر راهکاری میگن تیر، به اراده هم میگن توپ. فقط باید ببینیم کی شلیکش میکنه. فکر کن یک شنبه دیگه تو تلویزیون مصاحبه داریم. آهنگ تو هم داره پخش میشه. اون وقت یه موجی خوشگل بهمون میگه امکان داره برای بیننده های ما بخشی از آهنگتون رو اجرا کنی؟ بعد میدونی بیننده ها کیان؟ ای بابا اونم هست دیگه. همین که ببینتت میپره میگه این همونه پسر تو قطار. اون نمیگه تاج. روز عروسی که تلویزیون نمیبینه. چی میگی؟ یک شنبه دیگه عروسیشه. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ دارم راست میگم. دارم میبینم تو شانس کلن تعطیلی رفیق. داستان شروع نشده تموم شد. داستان منم تموم میشه. چرا؟ خودکشی میکنی؟ خودکشی نمیکنم. کسی که نخوانش میمیره. خودکشی واسه چی؟ اینو دیگه نمیخوام. میدمش به تو. اینطوری فکر کن که یکی داره میمیره و تو وصیتش داده بهت. حالا خودت بخون و منم میشم بینندت. حالا وایسا. بشین ببینم. بگیر. اگه دوستش داری عروسیشو به هم بزن. मेरा कमला होया जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.